امروز میخوایم در مورد یه مطلب خیلی مهم صحبت کنیم با دکتر هوان. این هم هستش مطلب استرس. یه چیزی هستش که خیلی ها نمیتونه ازش دور بشن. و دکتر هوان شما میتونید به ما بگین ما چیکار میتونیم بکنیم که یه ذره این استرس رو کمتر کنیم یا بتونیم باهاش کوپ کنیم، باهاش دیل کنیم؟ خیلی قشنگ سوال کردی. ببین، ما برای اینکه بتونیم با یه چیزی به قول شما کوپ کنیم بسازیم. یا مواجه بشیم، مواجه بشیم، باید اول شناسایی بشه. بله. یعنی ما باید ببینیم اصلا استرس چیه. درسته مثلا میگیم استرس مادر همه بیماری هاست، یعنی بیماری های مختلف میتونه به وجود بیاره. درسته. ولی همه فکر میکنن استرس دشمن ماه. درسته. در صورتی که استرس دشمن ما نیست. استرس هم خوبه. نه اصلا کلا استرس یک عکس العمل، یعنی واکنشی از انسان برای حفظ و حراست خودش. خب بله. درست مثل اینکه مثلا ما تب میکنیم. تب بده؟ خیلی میگن بده، ولی تب بد نیست، به خاطر اینکه وقتی که ما بدنمون شروع میکنه یه میکروبی واردش میشه، درجه حرارت رو میره بالا که سوخت و ساز رو خیلی بیشتر بکنه که اون ویروس یا پاتوجن مهاجم نتونه تو انوایرمنت، تو محیط دووم بیاره. بله. خب یا مثلا فرض کن کلسترول همه فکر می‌کنن کلسترول دشمن ماه. بله. در صورتی که نه، کلسترول دشمن بدون کلسترول ما یک ثانیه نمیتونیم زنده باشیم و کلسترول میاد اصلا جون ما رو نجات بده. منتها بالا بودن کلسترول نشونه این هستش که خب یه مشکلیه، بالا بودن تب نشونه این هستش که یه مشکلیه، ولی خود تب دشمن ما نیست، درد دشمن ما نیست. درد به ما نشون میده که ما مشکل داریم، ولی ما نمیایم درد رو از بین ببریم. البته همه میکنن، یا آسپرین یا قرص میخورن، ولی درست مثل اینه که یکی برای شما یه خبری داره میاره، شما تق بگین یارو بکشید، ولی خبر هنوز هست. یا خونتون خدای نکرده داره آتیش میگیره، آلارمش به صدا در میاد، شما برید فقط آلارم رو خاموش کنی. بله. خونه هنوز میدونی چی میگه. آره. اینه که استرس هم یک فعل و انفعال یا یک واکنشی از بدن انسانه که برمیگرده به دوران قارنشینی. حالا بیا قارنشینم برات بعد بگم چیه قارنشینی. اینجا الان بر کلاس تغذیه و به هر حال روش زندگی ما زبان فارسی هم داریم یاد میدیم. قارنشین یعنی کیو، زمان کیو، کیو من وقتی که مثلا شاید 500 هزار سال پیش، 300 هزار سال پیش یا غیره، یا 1 میلیون سال پیش، ماها استرس برای ما چی بوده؟ این نبوده که حالا مثلا مادر زن به طرف چی گفته یا مادر شوهر چی گفته یا مثلا تو ترافیک گیر کرده یا با رئیسش دعوا شده یا هیچ کدوم از اینا نیست. یا مثلا تو فکرت بگی آره مثلا آیا من این کارو درست انجام دادم، انجام ندادم، آیا این امتحانمو قبول میشم، قبول نمیشم، یا آیا مثلا الان من برم اونجا مثلا چه اتفاقی میفته. اینا همه استرسایی که امروز ما باش سر کار داریم، خیلی چیزای دیگه. ولی در اون زمان استرس فقط این بوده که ما در خطر باشیم و مثلا یه حیوان درنده به ما حمله کنه. بله. یا مثلا یه زلزله بیاد یا یه آتش سوزی بشه یا یه چیزی بشه یا بخوام بریم شکار کنیم، اون موقع به ما استرس دست میده که چیز بعدی هم نبود. بله. به خاطر اینکه همین جریانه میگن فایت اور فلایت. بله. یعنی وقتی که ما توی موقعیتی گیر میکنیم یا باید بجنگیم یا بزنیم فلنگو ببندیم فرار کنیم. حالا فلنگم که مطمئنم نمیدونی یعنی چی. بله. یعنی که بزنی به چاک. بله. به چاکم که نمیدونی یعنی چی. به چاکم نمیدونی. حالا میفهمی چی میگم. من چی میگم؟ اگه شما بخوایی به من فارسیت بدید. آره من بزن به چاک و نمیدونم به انگلیسی که چجوری به شما ترجمه کنم. بله متوجه شد. متوجه شد. حالا این فعل و انفعالایی که برای ما رخ میده که مثلا در خیلی اتفاقا برای بدن ما میفته. چرا؟ به خاطر اینکه ما میخوایم وقتی میخوایم آماده بشیم بجنگیم، یه سری از سیستم ها و دستگاه های بدن ما که اون موقع احتیاج بهش نداریم آروم میشه، یعنی اصلا خاموش میشه. یه سری از سیستم هایی که احتیاج داریم مثل سیستم عضلانی، عضلات، ماهیچه ها، بله، قوی میشن، چشممون تیز میشه، بله، گوشامون تیز میشه، یعنی خیلی بیشتر میشنویم همه چیو. این مردمه که چشممون حالتش تغییر پیدا میکنه و خیلی حالت های دیگه هستش که در اون موقع به ما دست میده که بتونیم چیکار کنیم، یا بجنگیم یا فرار کنیم. من میدونم من چیکار میکردم. خب حالا تا اینجا رو صبر کن. آره فرار نه، بعضی موقعا واقعا میگیری مجبوری که وایسی و بجنگی. بله. حالا شما مادر شوهر داری که؟ ولی مادر شوهر من ماه. خیر خب خداش. حالا در جلسات گذشته اجازه بده راجع به این که این ماهیت استرسی که باز کردیم بیشتر راجع بهش صحبت کنیم. بله حالا خیلی مونده. خیلی مونده.